اگر بخوایم درباره ابرقدرت‌های نظامی صحبت کنیم، روسیه، آمریکا و انگلستان حرف اول را میزنند. این سه کشور نه تنها در بخش نظامی پیش قدم هستند، بلکه در اقتصاد و تکنولوژی نیز کشورهای پیشرفته هستند. آخر چی دلیل بوده میتونه که این قسم کشورهای پرقدرت بار بار از افغانستان شکست خوردند؟ در افغانستان چه راز پنهان است که ابرقدرت‌های جهان از اینجا پا برهنه فرار میکنند؟ و از همه مهمتر این که روسیه، امریکا و انگلستان به این خاک چرا علاقمندی داشتند؟ یک بار دیگر خوش آمدید به کانال باورکو. افغانستان زیادترین جنگ‌های خود را با غیر نظامیان داشته است. اگر به تاریخ تهاجم نگاهی بیندازیم، 2500 سال پیش در سال 522 قبل از میلاد پارسی‌ها بر این خاک حمله کرده بودند، اما این حاکمیت از 2 سال زیادتر دوام نکرد. بعد از آنها در سال 331 قبل از میلاد اسکندر مقدونی که نیم دنیا را تحت سلطه خود داشت حمله کرد، اما او هم از 7 سال زیادتر اینجا حکومت نتوانست. امپراتوری های منگولیا، سکها و مغول ها نیز در سالهای مختلف کوشش تسخیر افغانستان را کردند. تنها امپراتوری منگولیا 2 سال دوام آورد. مغول ها و سکها از 1 سال هم کمتر دوام کرده نتوانستند. زمانی که بریتانیایی ها تسلط بر قاره ها را شروع کردند، از میانمار، بنگلادش و هندوستان گرفته تا پاکستان همه تحت حکمروایی نیروهای بریتانیا بود. آنها 3 بار کوشش تسخیر افغانستان را کردند، اما هر 3 بار شکست‌های سنگین خوردند. در سال 1979 اتحاد جماهیر شوروی نیز کوشش تسخیر افغانستان را کردند. بعد از 9 سال جنگ، روسیه نیز نیروهای خود را از افغانستان خارج ساخت. در این سالها بین روسیه و امریکا جنگ‌های داخلی جریان داشت و شکست اتحاد جماهیر شوروی در افغانستان یک تصویر ضعیف از روسیه را بر روی دنیا نمایان کرد. از خروج روسیه 12 سال گذشته بود که آمریکا در سال 2001 بالای افغانستان حمله کرد. جای تعجب این است که در این جنگ امریکا تنها نبود، بلکه تمام کشورهای عضو ناتو شامل بودند. یک طرف انگلستان، کانادا، جرمنی، ایتالیا، فرانسه، دنمارک و با پولند یک جا 13 کشور قدرتمند بود. طرف دیگر افغانستان به تنهایی خود مبارزه میکرد. این جنگ 20 سال در مقابل طالبان افغانی ادامه داشت، اما کامیابی چشمگیری به دست نیاوردند، تا اینجا که در سال 2021 نیروهای آمریکایی برای خروج خود از افغانستان با طالبان پیمان امضا کردند. محققان میگویند که در این جنگ 20 ساله آمریکا فقط 15% این خاک را کنترل میکرد. مساحت افغانستان کمی زیادتر از فرانسه، ولی نفوس آن از ایالت کالیفرنیای امریکا هم کمتر است. این قدر کشور کوچک با کشورهای 10 برابر قدرتمند چگونه مبارزه کرده است؟ این سوال چندین جواب دارد، اما جواب اصلی در موقعیت جغرافیایی افغانستان است. افغانستان به چندین قوم مختلف تقسیم شده است که زیادترین آنها ازبک ها، تاجک ها و پشتون ها هستند. تمام حدود مرزی را خود این کشور نه، بلکه کشورهای دیگر 120 سال قبل کشیده است. این حدودهای مرزی برای کسانی که نزدیکی های زندگی میکردند هیچ اهمیت نداشت. اگر درباره بزرگترین خط مرزی صحبت کنیم، خطی است که در اطراف آن پشتونها به مدت صدها سال زندگی میکنند، اما حقیقت این است از پشتونهای افغانستان کرده زیادتر پشتونها در آن سوی مرز در پاکستان زندگی میکنند. قبل از این که حدود مرزی کشیده شود، در قسمت جنوب افغانستان و غرب پاکستان پشتونها یک جا زندگی میکردند. فامیل های این پشتونها نصف در افغانستان و نصف دیگر در پاکستان زندگی میکنند. زمانی که این حدود مرزی را بریتانیا کشید، برای پشتونها آنقدر اهمیت نداشت. این حدود مرزی برای آنها یک چیز خیالی بود. قسمی که قبل از مرز رفت آمد داشتند، بعد از ساختن این حدود مرزی نیز همان قسم ادامه داشت. قسمت اعظم این حدود مرزی در بین کوه‌ها است. به همین خاطر هم برای پاکستان و هم برای افغانستان کنترل آن کم دشوار است. این حدود مرزی به نام دیورند یاد می شود که حدود 2640 کیلومتر امتداد دارد و در این بین 300 نقطه وجود دارد که از آن می توان به آن سوی مرز رفت. از این چیز استفاده کرده اینجا قاچاق مواد مخدر، اسلحه و گروه‌های تروریستی صورت می‌گیرد. گروه‌های تروریستی در پاکستان تربیت می‌شدند و توسط همین نقطه‌ها وارد خاک افغانستان می‌شدند. به همین خاطر خط دیورند خطرناکترین خط مرزی جهان گفته می‌شود. اگر به نقشه افغانستان نظر بیندازیم، افغانستان از 4 طرف بسته است. یعنی اگر کسی بخواهد زمینی بالای افغانستان حمله نماید، باید از کشور همسایه کمک بگیرد. ایران،
ترکمنستان، ازبکستان، تاجیکستان، چین و پاکستان شامل این کشورها هستند. اگر به یک صورت بتوانند به مرزهای افغانستان برسند، بعد از او باید از کوههای صعب العبور باید گذشت. افغانستان قلب آسیا گفته می شود و اگر تا حال آبادی زیاد در آن صورت نگرفته است، صرف به خاطر کوهستانی بودن آن است که به نام سلسله کوههای هندوکش یاد می شوند. این سلسله کوه آنقدر بلند و خطرناک هستند که عبور از آن به ناممکن برابر است. این سلسله کوهها 75% مساحت افغانستان را گرفته است، در حالی که اگر صحبت از تمام کشور شود، حدود 50% کشور در بلندی 2000 متر از سطح بحر قرار دارد. این کوهها برای افغانستان منحیث دیوار دفاعی کار می کنند. بیگانه ها از این راه ها عبور کرده نمی توانند، اما مردم محل از هر جای آن با خبر هستند. زمانی که روسیه بالای افغانستان حمله کرد، مجاهدین افغان از بالای کوهها حملات خود را انجام می دادند و در بین این کوهها پیدا کردن آنها خیلی دشوار بود. بعض وقتها مجاهدین برای جلوگیری از پیشروی روس‌ها سرک‌ها و پل‌ها را ویران می‌کردند که برای شوروی عبور و مرور را خیلی سخت می‌ساختند. این سلسله کوه‌ها که منحیث دفاع کار می‌کنند، انتقال مواد اولیه را از یک شهر به شهر دیگر نیز دشوار ساخته است. به هزارها قبیله در بین این کوه‌ها زندگی می‌کنند که حتی ارتباط با یکدیگر ندارند، به خاطر که از یک دره به دره دیگر رفتن خیلی مشکل است. به همین سبب مردم در بین هر دره زندگی برای خود ساختند، از خود قوانین دارند و محافظت قبیله نیز به عهده خودشان است. حکومت کشور نیز نتوانسته تا هنوز بالای تمام قبایل حکومت کند، چه برسد به بیگانه هایی که کوشش تسخیر این خاک را دارند. در سال 1979 شوروی سابق یک مرکز نظامی خود را در خوست ساخت که یک کامیابی بزرگ بود. این مرکز نظامی در یک دره بود که 4 اطرافش کوههای بزرگ بود. از این موقعیت استفاده کردن مجاهدین افغان در کوهها بالا شده و از 4 طرف نیروهای شوروی را محاصره کردند. این مجاهدین در نقطه های بلند کوه بالا شده بودند و تمام راههای رفت آمد به این دره را بسته کردند. گپ تا جای رسید که انتقال مواد از راه زمین به مرکز نظامی بسته شده و از تنها راه هوایی استفاده می‌کردند. این راه بود که در دراز مدت ضرر زیاد به شوروی میرساند. این استراتژی مجاهدین افغان تنها به شکست شوروی خاتمه نیافت، بلکه در سال 2001 زمانی که نیروهای آمریکایی و تمام نیروهای کشورهای عضو ناتو یعنی تقریبا 130,000 نفر را از طریق هوا به افغانستان انتقال دادند. برای این قدر نیروها ضروریات اولیه، مهمات، تانک‌ها از طریق دره خیبر انتقال دادند. مجاهدین افغان از این آگاه بودند که دره خیبر برای نیروهای آمریکا چقدر اهمیت زیاد دارد. به همین خاطر آنها در کوهها زندگی می‌کردند و از هیچ حمله بالای کاروان انتقال مواد اولیه ناتو دریغ نمی‌کردند. حتی این که در سال 2009 یک قسمتی از دره خیبر را نیز از بین بردند. زمانی که جواب این حملات را نیروهای آمریکا میداد، آنها به دره خیبر پاکستان می‌رفتند و در آنجا کانتینرهای مهمات و مواد اولیه ناتو را از بین می‌بردند. نیروهای ناتو برای مقابله با تروریست‌های اجنبی در افغانستان از مردم افغانستان کمک خواستند و حتی بعضیشان را در بین نیروهای خود داخل ساختند. بعضی جاها کامیابی نیز به دست آوردند. اما اگر جنگ 20 ساله را خلاصه کنیم، نیروهای آمریکایی فقط 15% خاک این کشور را کنترل میکرد. به اساس یک ارزیابی که شده بود نشان داد که دولت آمریکا 2.3 تریلیون دلار در جنگ افغانستان هزینه کرده است. فقط در یک روز دولت آمریکا بالای نیروهای آمریکایی 300 میلیون دلار خرج میکرد. با وجود این قدر مصارف و جنگ ها، باز هم طالبان 85% خاک افغانستان را در اختیار داشتند. به همین خاطر بجز از خارج شدن از افغانستان دیگر راهی نداشتند. حال یک چیز را فهمیدیم، کوههای بلند و صعب العبور قبیله های مختلف افغانستان منجر به این شده است که کشورهای بیگانه اینجا دوام آورده نتوانند. اما باز هم با وجود این همه مشکلات چرا کوشش تسخیر افغانستان را میکنند؟ جواب این سوال را نیز از موقعیت جغرافیایی افغانستان به دست آورده میتوانیم. افغانستان در مرکز آسیا قرار دارد که به نام قلب آسیا نیز یاد می شود. برای اینکه ارتباط بین مرکز آسیا، جنوب آسیا و خاور میانه برقرار بماند، باید اول حالات افغانستان را تحت کنترل داشت. هر کشوری که بتواند بالای افغانستان حاکمیت کند، او میتواند بالای کشورهای دیگر نیز کنترل داشته باشد. به همین خاطر هر کشوری که میخواهد در اینجا قدرت را به دست بگیرد، کشور رقیب او
یک گروه تروریستی را حمایت میکند تا به این هدف خود نرسد. امید است که این ویدیو مورد پسندتان قرار گرفته باشد و ویدیو را لایک نموده چینل ما را سابسکرایب کنید. تا ویدیوی دیگر، خدا نگهدار.